درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به تو. افشین هستم با 401مین اپوزیت. این برنامه با هدف اطلاع رسانی و ثبت تاریخ ساخته میشه. در هفته‌ای که گذشت همچنان حکومت آخوندهای حاکم بر ایران به فسق و فجور ادامه دادند. همچنان بلاهت‌ها و دزدی‌ها و دروغ‌های حاکمان مسلمان فقط برای به دست آوردن مشتی پول تکرار شد. نگاه به این بلاهت‌ها در عین ملال‌آوری موجبات مزاح رو هم فراهم می‌آورد. در این برنامه هم برای ثبت تاریخ و هم برای پی بردن به عمق بلاهت مسئولان حکومت اسلامی به باجگیری نمایندگان مجلس، مجازات دزدهای حکومتی، توجیه فساد در دولت و به طور کلی نحوه حکومتداری مسئولان متدین حکومت اسلامی پرداخته شده. در هفته که گذشت شایعاتی مبنی بر باجگیری نمایندگان مجلس شورای اسلامی از وزیر تحت استیضاح صنعت منتشر شد. دلیل برجسته شدن این باجگیری شکل باج بود. متاسفانه این روزها هجمه جدیدی علیه مجلس و دولت مطرح شد که وزیر سابق سمت برای پس گرفتن استیضاح به برخی نمایندگان خودرو واگذار کرده است. اونم خودروی شاسی بلند. جهت یادآوری همین آقای متاسف یه پرونده باز زمینخواری در شمال غرب پایتخت داره، یه پرونده ماسمالی شده حقوق‌های نجومی به شکل آپارتمان‌های لوکس در شمال پایتخت هم در کارنامه داره. مجلسی که رئیسش یه همچین ید طولایی در فساد داره، خودروی شاسی بلند برای یه رأی چیز غریبی نیست توش. همانطور که حراست مجلس و هیئت نظارت بر رفتار نمایندگان مسئله را بررسی کرد، ادعای مطرح شده مبنی بر واگذاری خودرو برای پس گرفتن استیضاح کذب بود. عجب، همین کذب بود. حراست که معلوم نیست کیه گفته این ادعا کذبه، تموم شد رفت. اصلا هم نباید روش تحقیق این حراست و مستنداتی که پیدا شده ارائه بشه که حراست از کجا فهمیده ادعای باجگیری بیش از 100 نماینده مجلس کذب بوده. در عین حال واگذاری خودرو به صورت غیر قانونی به سازمان‌ها و نهادها تبدیل به موضوع جدید در افکار عمومی شد. یعنی مردم هم ادعای حراست فاسد مجلس شورای اسلامی رو باور نکردن. از طرف دیگه این آقای سردار خلبان میخواد یه جورایی بگه که واگذاری غیر قانونی بده. احتمالاً واگذاری قانونی هم داریم. با اینکه تسهیلات واگذاری خودرو در بسیاری دستگاه‌ها رویه جاری است، اما اجازه هیچ واگذاری از طریق ساختار مجلس داده نشده. توجه کردی؟ واگذاری خودرو یعنی باجدهی و باجگیری به شکل خودرو رویه جاری است. فقط اینجا سردار خلبان میخواد خودشو بری کنه از این اتهام. میگه از طریق ساختار مجلس اجازه واگذاری داده نشده. اینکه کی واگذار کرده یه بحثیه، ولی اینکه کی گرفته و چرا گرفته بحث اصلی این داستانه. لذا مطابق مصوبه هیئت رئیسه مجلس طی نامه‌ای به کمیسیون اصل 90 هیئت نظارت بر رفتار نمایندگان و حراست مجلس مأموریت داده شد که موضوع واگذاری خودرو به دستگاه‌های مختلف یعنی فقط به ما ندادن که یا واگذار نکردن که دستگاه‌های مختلف گرفتن از همین حواله ها. به نظر میاد همون دستگاه‌های مختلف در بردن آبروی مجلس دخیل بودن. یا سردار خلبان اینجوری فکر میکنه که حالا بدین شکل میخواد ضمن ماسمالی کردن اون پرونده رسوایی اونا رو هم تهدید کنه. نظام اسلامی همچین نظامیه. در صورتی که هر گونه واگذاری به صورت غیر قانونی و خلاف مقررات وجود داشت، مطابق با اختیارات مجلس اقدام قانونی، یه جوری میگه قانونی انگار خودش قانونی حقوق نجومی میداد، یا قانونی زمین‌های منطقه 22 تهران خورد، یا قانونی از ترکیه سیسمونی وارد کرد. به هر حال ما اینجا فهمیدیم باج
یا واگذاری قانونی هم وجود داره در نظام اسلامی. دادستان کل کشور با رد ادعای یک نماینده مجلس درباره اقدام وزیر سابق سمت در واگذاری خودرو به نمایندگان مجلس گفت این ادعا فاقد اسناد و مدارک اثبات کننده بود. این دادستان کل کشور هم یکی از بیکارترین و بی‌آرترین مسئولین برجسته نظام اسلامیه. اینجا هم اومده به کمک سردار خلبان و میگه اسناد و مدارک اثبات کننده نبودن. احتمالاً یه واگذاری قانونی هم به ایشون شده باشه. آقای منتظری با اشاره به گزارش هیئت نظارت بر رفتار نمایندگان مجلس درباره ادعای آقای احمد علیرضا بیگی گفت به دنبال شکایت آقای فاطمی امین وزیر سابق سمت پرونده قضایی تشکیل و به دادسرای تهران ارجاع شد. دادستان تهران هم از احضار این نماینده به دادستانی تهران خبر داد و گفت این نماینده امروز برای رسیدگی به موضوع اتهامی و تحقیقات به شعبه بازپرسی احضار شد. این دادستان تهران شباهت زیادی به بازجوهای زندان اوین داره. فکر کنم اون نماینده به محض مواجهه با این دادستان و بازپرسیش همیشه رو فراموش کنه و مثل بچه خوب دیگه از این ادعاها نکنه و بره بشینه روی صندلی نمایندگیشو و به سهم خودش قانع باشه. خلاصه این یه نمونه از فساد و مبارزه با فساد حکومتی در نظام اسلامی بود. این کار خیلی سختیه. مسلمه مبارزه با فساد برای یه مش فاسد کار خیلی سختیه. به همین دلیله که فساد سر تا پای نظام اسلامی رو برداشته. الان هم این ادای مبارزه با فساد در آوردن ها فقط برای اینه که دست زیاد شده و این موضوع نارضایتی مردم رو بالا برده که خطر بزرگیه برای حفظ نظام اسلامی. سخنگوی قوه قضاییه با اشاره به جریمه مدیران اسبق بانک مرکزی به جرم مشارکت در قاچاق کالا و ارز گفت این افراد به اتهام مشارکت در قاچاق کالا و ارز به 2 برابر معادل ریالی تخلفات ارزی محکوم شدند. چنانچه نتوانند پرداخت کنند ناظر بر اینا نیست، کلیسیم. دادستان اموالی رو نتونه از اینا به دست بیاره، به تبع برای تأدیه حقوق دولت بازداشت خواهند بود. 2 فاسد حکومتی هم که دادگاهی شدن هنوز دستگیر نشدن یا بازداشت نشدن. طرف با سوء استفاده از قدرتش در بانک مرکزی معنویات بسیطی به شکل دلار و ارز به جیب زده، حالا محکوم شده ریالی پس بده و اگر نده تازه قرار بازداشت بشه. نحوه مقابله با فاسدین حکومتی هم اینجوریه در نظام اسلامی. اینا همش برای ثبت در تاریخ. فقط یکی از این وارد کننده ها از کل ملت ایران که یاران در سال 99 گرفتند بیشتر منفعت کسب کرده از قبل همین ارز 4.2. یعنی صحبت میلیاردها دلار معنویاته. فقط یه وارد کننده، یعنی مثلا فقط یکی از تجارتخونه های آیات اعظام چند میلیارد دلار منفعت برده از راه ارز. این منفعت ها بدون کارشاه‌کنی یا همکاری مسئولان برجسته بانک مرکزی و دولت امکان ناپذیره. خواستم فقط بدونین میزان تخلف و نوع تخلف اون مسئولین بانک مرکزی که هنوزم دستگیر نشدن چقدر. با جلو جگره سخت. دلیل اینکه برخورد با فاسدین در نظام اسلامی سخته به گفته رهبرشون اینه که کل نظام فاسده. در فساد که نمیشه با فساد جنگید. و کاغذ تحریر و خمیر کاغذ در گروه کالای 1 قرار گرفت و بانک مرکزی هم ملزم شد به کالاهای ثبت سفارش شده با اولویت ارز نیمایی تخصیص بده. تمام این تخلفات ارزی که در بانک مرکزی صورت میگیره دقیقاً به همین دلیل امکان وجود پیدا میکنه. تخصیص ارز با نرخ کمتر از نرخ واقعی به یک کالایی. حالا هر دفعه اسم این ارزه رو یه چیزی میذارن. حالا الان شده ارز نیمایی. از چه محلی این ارز تامین میشه؟ خزانه کشور یا همون جیب ملت. این گزارش در همین هفته منتشر شد. یعنی همین چند روز پیش. دفعه قبل اتفاقا از داخل تخصیص ارز به همین کاغذ یه فساد چند هزار میلیارد تومانی در اومد. کشف انبار احتکار هزاران تن کاغذ در تهران. ببینید کاغذ ارز نیمایی که الان باید تو قیمتش بازار باشه مثلا 23-24 هزار تومان باید باشه. این کاغذ روزنامه الان هست 38 هزار تومان. این کاغذایی که مال روزنامه است برای چاپ برای تحریره یک سال با ارز نیمایی وارد شد. الان ارز نیمایی اون موقعی که ایشون وارد کرده احتمالاً 11 و نیم وارد کرده دیگه.
الان 24-5. دلیل احتکار کاغذ اینه: افرادی که به واسطه باج یا واگذاری یه مقدار معنویات به یه نماینده مجلسی، عضو دولتی، دفتر بیتی، چیزی موفق به اخذ مجوز واردات کاغذ با ارز نیمایی میشن، بهشون ارز با نرخ 30-50% کمتر از نرخ ارز آزاد تخصیص پیدا میکنه که برن مثلا کاغذ وارد کنن. یه سریاشون که اصلا اون ارزه رو میخورن میره، هیچی هم باش وارد نمیکنن. اونم که میره با این ارز کاغذ میخره، سودم میکشه روش، ولی به نرخ آزاد میفروشه. به همین راحتی. هر از گاهی هم برای ردگم کنی یه دفعه یه دونه از این انبارا کشف میشه. حکایت زیرابی رفتن 75% ناشرنماها. چیزی حدود 4000 ناشر در سال حداقل یک کتاب منتشر میکنن. معنی و مفهومش اینه که 12000 تای دیگه اصلا کتاب منتشر نمیکنن. ولی پروانه رو دارن. خب الان کاغذ، بحث کاغذ پیش میاد، همینا یومینی سر کلهشون تو خرید کاغذ، تو فروش کاغذ، توی نمیدونم به هر حال این ماجراها پیدا میشه. یکی از این ماجراها همین ماجرای تخصیص ارزه. 16000 ناشر داریم ما تو کشور. 16000 ناشر، مقایسه کنیم با تعداد کتابایی که داره چاپ میشه، که 4000 تاشون حتی اگه یک کتاب در سالم چاپ کنن بازم از مزایا برخوردار میشن. 12000 تای دیگه شون اصلا لازم نیست کتابی چاپ کنن، همینجوری از امتیازشون استفاده میکنن. تمام این آیت الله ها و مراکز دینی و همه این دکتر الکی های نظام اسلامی جزء این ناشرها هستن احتمالاً، به علاوه چند هزار دلال و مداح و انگلزاده که از این راه ارتزاق میکنن. برای همین نمیشه نونشون آجر کرد. هر سال تو این ارز تخصیصی فساد میشه، بازم ارز بی زبون تخصیص داده میشه به همین ناشرایی که اصلا کتاب چاپ نمیکنن. از تجارت انحصاری سوء استفاده میکنه. خب با جلوش گیره سخت. چون همه اینایی که فساد میکنن از مجیزگویان و مدح و ثناگویان و حامیان ولایت فقیه هن. جلوشونو بگیره حامیانشو از دست میده. مدیر عامل صندوق ذخیره فرهنگیان از آغاز واگذاری سهام صندوق ذخیره فرهنگیان به اعضای این صندوق همزمان با هفته معلم خبر داد. بین حدود 1,600,000 نفر عضو صندوق، در گام اول 870,000 نفر از این مهم بهره مند خواهند شد. متوسط عددی که امروز احصا شد و تقدیم معلم ها خواهد شد حدود 1,000,000 تومانه. بس مرحله اول 1,000,000 تومان، ممکنه کسی 200,000 تومان، 300,000 تومان، ممکنه کسی 2,000,000 تومان هم دارایی یا سهم تقدیمشون بشه. به به، چه نظام دست و دلبازی. 1,000,000 تومان میشه $20. دیگه تو آمریکا به زحمت میشه 2 وعده خوراک شکم سیر کن با این $20 تهیه کرد. این سهم فرهنگیان از صندوق فرهنگیانه. تازه نه همشون ها، نه همه 1,600,000 تنشون، تقریبا نصفشون الان، نصف دیگه شون هم وقت گل نی. یعنی بعد از اینکه تظاهرات کردن و اعتصابات کردن و یه سریشون رو دستگیر کردن، اون نصف دیگه رو هم بالاخره یه چیزی بهشون میدن. این صندوق فرهنگیان اولین بار اسمش 7-8 سال پیش پیچید تو میدیا یا تو رسانه های داخل کشور. عضو هیئت تحقیق و تفحص از صندوق ذخیره فرهنگیان گفته مدیریت های فامیلی در این صندوق سرمایه فرهنگیان رو به دست افراد خاص داده که حاضر به پس دادن وام های 500 تا 1000 میلیاردیشون نیستن. 8,800 میلیارد تومان از صندوق ذخیره فرهنگیان که به عنوان معوقات بانکی یا مشکوک الوصول دی ماه 94 این خبر منتشر شد. اون موقع دلار دوربر 3,000 تومان بود و 8,800 میلیارد تومان نزدیک 3 میلیارد دلار میشد. از اونجایی که این مبلغ مشکوک الوصول یا معوقات بانکی اعلام شده، یعنی خیلی قبل تر از این تاریخ این پول ها به افرادی پرداخت شده بوده. چه بسا که از 4 سال قبلش که دلار 1000 تومان بوده این دزدی استارت خورده باشه. اون موقع دلار، مبلغ گم شده به دلار میشه نزدیک 9 میلیارد دلار. بعداً یه جایی گفتن 6 میلیارد و خورده ای دلار دزدی شده در این دزدی. ولی حالا همون 3 میلیارد دلار رو حساب بکنیم. حالا اومدن نفری $20 به فرهنگیان سهم دادن. این همون روش فاطمی است. این همون حرکت در جهت
انگشت اشاره سیدة نساء العالمین است. حالا برای اینکه بهتر با جهت اشاره نساء العالمین آشنا بشیم و کلا با الگوی دزدی حکومتی در نظام اسلامی آشنا بشیم، همین نمونه صندوق فرهنگیان مثال خوبیه. روند تشکیل پرونده و تحقیقات و دادگاه و نهایتاً صدور حکمش رو بررسی می‌کنیم. مجلسی ها به تحقیق و تفحص از صندوق ذخیره فرهنگیان و همچنین بانک سرمایه به عنوان یکی از زیرمجموعه‌های این صندوق هم رأی مثبت دادند. بیش از 20 سال صندوق ذخیره فرهنگیان وابسته به وزارت آموزش و پرورش تشکیل شده و در کشور فعالیت‌های اقتصادی انجام می‌دهد به نفع فرهنگیان و برابر قانون. اون اندازه‌ای که از حقوق فرهنگیان کسب میشه، همان میزان هم دولت در اختیار این صندوق قرار میده که هم فعالیت‌های اقتصادی کنه و هم سودش رو در اختیار فرهنگیان قرار بده. خواستم فقط بدونین این حداقل 3 میلیارد دلاری که مشکوک الوصول اعلام شده از چه محلی در اومده. نصفش که مستقیم از جیب فرهنگیان درآورده شده، نصف دیگه‌ش هم دولت از جیب همه ملت گذاشته کنارش. این پولو در اختیار یه خانواده از حامیان سرسخت ولایت فقیه گذاشتن. این خانواده هم در یکی از نخستین اقداماتش 90% تسهیلات رو به خودش اختصاص داده. در صندوق ذخیره فرهنگیان 90% تسهیلات متعلق به 30 نفر، 10% متعلق به 1,000,000 نفر. در کل اقتصاد نظام اسلامی به همین نسبت تقسیم ثروت شده. تعجبی نداره تسهیلات یه صندوق هم اینجوری تقسیم شده باشه. صدور ضمانتنامه‌های میلیاردی برای کارتون خواب‌ها. دادستان تهران در توضیح جزئیات فساد در بانک سرمایه که بخشی از سهام آن متعلق به گروه ریختگران و بخشی دیگر متعلق به صندوق ذخیره فرهنگیان است میگوید در پرونده این بانک عمده تخلفات اعطای تسهیلات به اشخاص برخلاف ضوابط بانکی بوده که از طریق تبانی میان مدیران سابق بانک و بدهکاران انجام شده. این یکی از روش‌های دیگر دزدی مدیران بانک در بانکداری اسلامیه. بدین ترتیب که یه وام چند صد میلیاردی از حساب بانک به یکی از نزدیکانشون واگذار میکنن به قول سردار خلبان و به جای وثیقه ضمانت یه آدم ناشناس یه کارتون خوابو میذارن اونجا تا وقتی وام پرداخت نشد یا به قول اینا معوق شد هیچی دست بانکو نگیره جز یه ضامن کارتون خواب. جالب اینجاست که این مدیران خلاق در کلاهبرداری از اموال مردم همگی در دامان اسلام تربیت شدن، همگی در خانواده‌های به شدت مذهبی رشد و نمو کردن. بعضی از کسانی هم که اومدن حساب‌های خودشون رو تسویه کردن غیر از این 8000 تایی که الان باقی مونده. 8000 تا 8000 میلیارد تومنه که اون موقع نزدیک 3 میلیارد دلار ارزش داشت. حالا اون 3 میلیارد دلار که کلاً گم شده هیچی، همون وام‌هایی هم که میگن دریافت شده یا برگشته هم مورد داره. تبانی صورت گرفته بین کسی که تسهیلات گرفته با اون کسی که تسهیلات داده با کارشناس. املاکی را بعضاً تا 5 برابر و بیشتر از قیمت واقعی کارشناسی کردن. یه ملکی که 41 میلیارد این کارشناس اومدن قیمت کردن، بعد رفتن ظرف چند روز بعد 227 میلیارد تومان قیمت گذاشتن و بابت بدهیشون به این بانک تحویل دادن. همه این خلاقیت ها برای یه مشت پول بیشتر انجام میشه. هم شرکت دارن، از کارشناس دادگستری تا مأمور بانک و مدیر بالا سرشون و خود وام گیرنده. یه شبکه فاسد در نظام اداری کشور که وجه اشتراک همشون اعتقاد راسخ به اسلامه. وزیر آموزش و پرورش هم از آخرین نتایج بررسی پرونده صندوق ذخیره فرهنگیان علتی که خود ما عدد مشخصی را اعلام نکردیم به دلیل اینکه تا الان نمیتونیم 100% اطمینان داشته باشیم رو اون عدد. اما این مسئله هم که عنوان شده که بزرگترین مثلا اختلاس اینها هست، تا الان ما به این نتیجه نرسیم. این سخنان وزیر برکنار شده آموزش و پرورش دقیقاً 1 سال بعد از رسانه‌ای شدن وقوع فساد در صندوق فرهنگیان بیان شد. وزیر آموزش وقت معتقد بود که این بزرگترین فساد نبوده، یعنی رکورد نزدن، ولی برخی آگاهان معتقد بودند زدن. بر اساس آخرین اطلاعاتی ما داریم حداقل 11000 میلیارد تومان در این پروسه تخلفات
رد و بدل شده. 8800 میلیاردش که مشکوک الوصول اعلام شده، ظاهراً 2200 میلیارد تومنش هم اشتباهی کارشناسی شده بوده. بله ما رکورد زدیم. از این رکوردها زیاد زدن اینا. فکر کنم تو قرنها این رکوردهای نظام اسلامی باقی بمونه، بشه آینه عبرت برای آیندگان. آخر عاقبت قدرت دادن به آخوند. اینکه این سالها خب کم و بیش دیدم از این موارد را، ولی این مقدار تخلف را یک جا در مورد یک بانک و یک صندوق ندیده بودم. غلام حسین اژه‌ای که خودش از فاسدین به نام نظام مقدسه هم تعجب کرد و تایید کرد این یک رکورد در فساد بوده تا اون سال. اما هرگز تا پایان رسیدگی به این پرونده نامی از آن خانواده 30 نفره برده نشد. نهایتاً قضیه با دستگیری و مجازات سهوی چند تا کارمند بانک ماسمالی شد. یعنی تعیین مدیر عامل بر اساس مقررات نبوده، یک جایش بر اساس حمایت ها و پشتیبانی ها و نفوذ ها بوده. در مدت 10 سال 13 بار این مدیر عامل و سرپرست عوض شدن. یعنی چه بخوری بوده. نمونه ای از مدیریت اسلامی. اولا چند هزار میلیارد تومان در اختیار تعداد معدودی افراد قرار گرفته بدون اینکه اینها به اصطلاح الان تضمینی داشته باشه برای وصولش، و تقریبا همه اونها هم برخلاف قانون و مقررات بانکی و تجاری هم این وجوه را گرفتن و هم مصرف کردن. این هم یه جورایی امضای مدیریت اسلامیه. یعنی در نظام اسلامی مقررات کیلو چنده، هر کی قدرت بیشتر داره خودش قانون وضع میکنه و اجرا میکنه، کاری هم به قوانینی که تو کتابچه ها نوشته شده نداره. تعداد معدود هم اشاره غیر مستقیم به همون 30 نفره که هرگز نامی ازشون برده نشد تا آخر. 8300 میلیارد تومان از معوقات این بانک فقط متعلق به 31 نفره. 31 نفری که اسم ندارن. به طور متوسط نفری 100 میلیون دلار از اموال فرهنگیان در قالب وام به خود به جیب زدن رفتن، ولی اسامیشون اعلام نمیشه. این دیگه هنر اسلامه. این هنر اسلام. البته هنوز ممکنه به درستی هنر اسلام رو درک نکرده باشید. زمانی به عمق هنر اسلام پی میبرید که بفهمید همین افراد متدین که به خودشون وام دادن با این پولا چیکار کردن. 31 نفر این مبلغ در اختیارشون است و نمیدن، که بعضا اینها با خلاف این مبلغ را گرفتند، در اون زمینه‌ای که باید مصرف کنن مصرف نکردن. اومده به یکی از شرکت‌های زیر مجموعه خودش این تسهیلات رو داده، 4210 میلیارد تومان میلیارد ریال تسهیلات رو داده با سود 18%. این شرکت اومده به چند تا شرکت خصوصی دیگه داده با 27% بلافاصله. این وسط این سود بین 18% تا 27% کاش همش میرفت تو جیب باز همون بانک، اونم نمیره. بله، و همین فاسدینی که این کارا رو میکنن یا این کارا رو کردن اسم ندارن. اما نکته پندآموز این داستان در مورد هنر اسلام اینه که این مدیرانی که همگی در دامان اسلام بزرگ شدن و با 1000 تا دوز و کلک و حقه بازی قانون رو دور زدن و دستشون کردن تو گاف صندوق بانک و به اسم وام در آوردن گوشن جیب خودشون، با این پول چیکار میکنن؟ اینجاست که به هنر تربیت اسلامی پی میبرید. دوباره همین پوله رو وام میدن به یکی دیگه با بهره بیشتر. پولی که قرار نیست پس بدن رو هم نمیبرن باهاش خدایی نکرده یه مدرسه‌ای، مرکز عامل منفعه‌ای چیزی بسازن. اون که هیچ. حتی یه تولیدی، کارگاهی، کارخونه‌ای هم نمیسازن که 4 نفر اونجا مشغول کارشن تو این اوضاع و شرایط بیکاری کشور و یه چیزی تولید شه از این سرمایه. نه خیر. برمی‌دارن این پول رو 2 مرتبه نزول میدن به یکی دیگه. اگه این مدیران متدین سوادی داشتن و مفخر نبودن، با این سرمایه که در اختیارشون قرار گرفته شده بود یه چیزی میساختن. اگه از بچگی مفخر و بی‌آربار نیومده بودن، با این همه پول یه کاری میکردن، یه چیزی را مینداختن. ولی خب تربیت اسلامی تمرکزش روی تظاهر و مسائل جنسیه. این هم میشه نتیجهش. وام‌های زیادی داده شده بدون اخذ ضمانتنامه‌های کافی.
حداقل 9000 میلیارد تومان وام مشکوک الوصول داده شده و بیش از 13000 میلیارد تومان وامی داده شده که نمیدونیم چگونه داده شده بدون که ضمانت‌های کافی باشه. شرکت‌های زیر مجموعه‌اش همه اونا رو که ما بررسی کردیم تخلف درشون وجود داره بلا استثنا. این گزارش اسفند 96 منتشر شد، یعنی تقریباً 2 سال بعد از رسانه‌ای شدن این دزدی. حتی رسانه‌ای شدن این دزدی هم در راستای بالا کشیدن راحت‌تر این پولا بوده. چند سال وقت رسیدگی و تحقیقات و اثبات جرم و دادگاه و صدور حکم برای این دزدی طول کشید. در این مدت ارزش ریال به 1/10 زمان رسانه‌ای شدن این فساد تنزل پیدا کرد و خیلی راحت همه مسئولین برجسته وقوع فساد یا دزدی رو هم تایید کردن در این بانک و در این صندوق و بدین وسیله به صاحبین اصلی این پولها که همون فرنگیان باشن گفتن تقصیر ما نیست، مدیرانتون دزدی کردن و پولاتون رو بردن، حق اعتراض هم ندارین. پس پرونده این پولا هم بسته، دیگه دنبالش نگردین، تموم شد رفت. بخشی از تسهیلات بابت سهم مدیران فاسد بوده، مدیران فاسد بانک. یه بخشی سهم آقای موسوی نژاد بوده برای همکاری که ایشون کردن. 93 میلیارد تومان در 2 شرکت به حساب پسر آقای موسوی نژاد رفته. حسب تحقیقات ما حدوداً 22 میلیارد تومان بابت حق دلالی ها بود. اینا خورده ریزای این فسادن. البته همین موسوی نژاد و بقیه اون کسایی که اسمشون رو بردن کارمندای بانک بودن. همین لفت و لیستایی که مدیران بانک ها کردن، نه اون 10-12 هزار میلیاردی که اون خانواده 31 نفری خوردن. از اونا صحبتی نشد. یعنی اصلا معلوم نشد اونا کی بودن. دادگاه رو فقط برای مدیران فاسد بانک ها و دزدای کوچولو که در حد چند 10 میلیارد تومان دزدی کردن برگزار کردن. همینجوری برای اینکه به افکار عمومی بگم بفرما، دادگاه برگزار کرد. این دادگاه 3 سال بعد از رسانه‌ای شدن دزدی برگزار شد. اگر بانک مرکزی آن روز نظارت خودش رو خوب انجام میداد، نه امروز آقای هدایتی اینجا بود، نه قوه قضاییه 3 سال شبانه روزی با فشارها، با سختی‌ها، با این همه ضابطین به سختی میافتاد. تنها دستاورد این دادگاه ها همین بود، اینکه مردم فهمیدن این فسادها زیر نظر یا میشه گفت با همکاری بانک مرکزی جمهوری اسلامی و دیگر دستگاه‌های نظارتی و سطوح بالای قدرت در نظام اسلامی رخ میده. برای همین وقتی دادستان میخواد تحقیق کنه این همه مشکل به گفته خودش براش درست میشه تا از سطح مدیران فاسد بانک ها بالاتر نره. ما در پرونده صندوق ذخیره فرهنگیان و پرونده بانک سرمایه تا به امروز ادامه داره پرونده ها هنوز قریب به 30 کارشناس رسمی دادگستری یا تفهیم اتهام شدن یا در آستانه تفهیم اتهامن و یا در آستانه کیفر خواستن. قدرشناسی میکنیم از کارشناسان خوب شما، ولی این رو میخوایم عرض بکنیم که در یک پرونده فعلا 30 تا کارشناس متخلف شناسایی شده. یعنی همه کارشناسای رسمی دادگستری از دم متخلفن مگر اینکه عکسش ثابت شه. یعنی در نظام اسلامی یک کارشناس سالم نادر و استثناء به حساب می آید. این الگوی جذابی است، نشون میده این الگوی پرکششی است. بله، پرکششه برای دزدان مفخر و مدیران بی‌عرضه باجگیر. خلاصه دست آخر در همین سال گذشته اسامی محکومین این دزدی بزرگ چند میلیارد دلاری اعلام شد مثلا و اثری از آثار اون خانواده 31 نفری نبود. اصلا به روی خودشون هم نیاوردن. سخنگوی دستگاه قضا درباره رسیدگی به پرونده‌های مفاسد اقتصادی به صدور حکم محکومیت 7 متهم پرونده گروه شاملویی و بانک سرمایه اشاره کرد و گفت حسن شاملویی به 18 سال حبس، جزای نقدی و رد مال، سید مهدی موسوی نژاد به 15 سال حبس و جزای نقدی و فرهاد تقوی، مرتضی کشاورز، سید اصغر رضایی مقدم، امیر سراج و علی زبردست هر کدام به 5 تا 7 سال حبس، جزای نقدی و رد مال محکوم شدند. که همه اینا و اونایی که بعداً اسمشون رو گفتن جزء مدیران فاسد بانک ها بودن. یه دونه‌شون هم از اون وام گیرندگان چند صد میلیون دلاری نبودن. و بدین ترتیب بعد از 6-7 سال بکش و واکش همین $20 به فرهنگیان رسید. نه معلوم شد دقیقاً چه کسانی این دزدی بزرگ رو انجام دادن و نه معلوم شد چه بلایی سر اون چند میلیارد دلار پول فرهنگیان اومد. و این باید در تاریخ ثبت بشه. و اما
هر چه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. اگر یافتید حتما در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان کوشا باشید. اگر تا الان از طرح هرم آزادی چیزی نشنیدین حتما این هشتگ رو در فضای مجازی جستجو کنید و از محتوای اون خودتون و اطرافیانتون رو آگاه کنید. هفته گذشته به همراه دکتر طالبی نژاد و کارشناسان دیگه 2 نشست توییتری در اسپیس برگزار کردیم. راهی برای به حقیقت پیوستن اراده ملی ایرانیان که مشارکت همه مردم ایران، همه ناراضیان از وضع موجود رو میطلبه. باج ندادن و مستقل بودن هزینه داره، حتی در غرب آزاد و مهد آزادی بیان که آمریکا باشه، مخصوصا در عرصه اثرگذاری روی افکار عمومی که خودتون این روزها میبینین چقدر دروغ از رسانه‌های بزرگ دنیا به خورد مردم داده میشه. در این فضا راستگویی و طرف مردم ایستادن جرمی است نابخشودنی. دروغگویان صاحب ثروت و رسانه از هر راهی سعی میکنن تا همین رسانه‌های کوچیک و اثرگذار رو تحت فشار قرار بدن یا راهشون رو تغییر بدن و با جریان اصلی رسانه همراهشون کنن یا کلاً متوقفشون کنن. پس کمک رسانی به اپوزیت رو هم از یاد مبرید. تنها نقطه اتکای اپوزیت حمایت شماست. تا ایداری دیگه، شب و روزتون خوش و به امید آزادی در همین نزدیکی. بدرود.